سلام، وقت بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. میثم بیات هستم از سایت ایران استیم و دوره‌ای که میخوایم با هم شروع کنیم دوره آموزش مبانی و مفاهیم موسیقی با کمک نرم افزار اسکرچ است. توضیح اولی که باید خدمتتون بگم اینه که استیم یک رویکرد و سبک نوین مهارت آموزی به کودکان و نوجوانان دنیاست که اسم مخفف دانش، تی به معنی تکنولوژی، ای یعنی مهندسی، ای نماینده هنرها و ام یا متمتیک مربوط به ریاضیات هست. توی این رویکرد آموزشی ما میخوایم مهارت‌های عصر دیجیتال، یعنی عصری که با دنیای کامپیوتر گره خورده رو با کمک نرم افزارها و سایت‌های اینترنتی به بچه‌ها، به کودکان و نوجوانان فارسی زبان دنیا آموزش بدیم. نرم افزار اسکرچ یک نرم افزار برنامه نویسی تصویری است که توسط دانشگاه MIT آمریکا برای آموزش مفاهیم برنامه نویسی کامپیوتر به بچه‌ها و کودکان و نوجوانان دنیا ساخته شده. تو این نرم افزار برای اینکه ما یک دستوراتی رو به کامپیوتر بدیم نیازی نیست که کد نویسی انجام بدیم. تو این نرم افزار اومدن از این بلوک‌های پلاستیکی لگو استفاده کردن و بلوک‌های مختلفی رو ساختن تا بچه‌ها اون بلوک‌ها رو که کنار هم قرار میدن انگار دارن به کامپیوتر دستور میدن، انگار دارن برای کامپیوتر برنامه نویسی میکنن. و بعد از اینکه اسکرچ هم توی دنیا ارائه شد استقبال خیلی خوبی ازش شد و شرکت‌ها و کمپانی‌های مختلفی توی دنیا اومدن از اسکرچ الگو گرفتن و سایت‌ها، نرم افزارها، اپلیکیشن‌های خیلی زیادی داره شبیه اسکرچ که ما اصطلاحاً بهشون میگیم نرم افزارهای بلاک بیس داره توی دنیا ساخته میشه که شاید معروف‌ترینش بلاکلی گوگل باشه. یعنی گوگل هم شبیه اسکرچ یک نرم افزاری داره به اسم بلاکلی ولی آنلاین هست و اون هم خیلی داره توسعه پیدا میکنه و رو به پیشرفت است. من بعد از اینکه با نرم افزار اسکرچ آشنا شدم دیدم که یک بخشی از این نرم افزار بلوک‌های دستوری موسیقی هم قرار داده شده. یعنی بچه‌ها میتونن با کمک این نرم افزار آهنگ‌های مختلف رو توی اسکرچ شبیه سازی کنن. و از اونجا که یک مقدار کمی دانش و مبانی موسیقی بلد بودم به ذهنم رسید که بیایم مبانی موسیقی رو با کمک نرم افزار اسکرچ به بچه‌ها یاد بدیم. راستش توی اینترنت زیاد سرچ کردم ولی انگار قبلا چنین کاری انجام نشده و این یه مقدار نگرانم کرد که آیا میشه با کمک نرم افزار اسکرچ مبانی موسیقی رو آموزش داد یا نه. بعدش به این فکر کردم که خب برنامه نویسی کامپیوتر بر ریاضی استواره. اصلا کامپیوتر اصل و اساسش یعنی ریاضیات و برنامه نویسی هم دقیقاً بر ریاضی استوار شده. و از طرف دیگه موسیقی علم ریاضیات صداهاست. یعنی دقیقاً موسیقی هم بر مبنای ریاضی بنا شده و دیدم ایده جالبی میتونه باشه چون هر دوتا بر مبنای ریاضی هستن ما بیایم موسیقی رو با کمک نرم افزاری مثل نرم افزار اسکرچ یاد بگیریم. تصورم این بود که این دوره آموزشی 6-7 جلسه بیشتر نخواهد شد. بعدش که عنوان جلسه ها رو روی کاغذ نوشتم شاخ و برگ پیدا کرد و تبدیل شد به 12 جلسه و الان که دارم ضبط میکنم دیروز 20مین جلسه این دوره آموزشی رو ضبط کردم و فکر کنم 3-4 تا جلسه دیگه هم برای این دوره آموزشی ضبط خواهم کرد. امیدوارم این دوره آموزشی قدم کوچیکی باشه برای آموزش علمی و دقیق موسیقی به کودکان و نوجوانان توی عصر دیجیتال، عصری که دیگه ما با کامپیوترها داریم زندگی میکنیم.
نکته دیگه ای هم که میخواستم خدمتتون عرض کنم اینه که این دوره آموزشی برای چه سنی مناسب است. ببینید اگه ما اطلاعات خود سایت اسکرچ رو مبنا قرار بدیم، توی این سایت گفته شده که از بین 60-70 میلیون کاربری که اسکرچ داره، بیشترین سن استفاده کننده از این نرم افزار سن 12 سال هست. یعنی اگر ما همین 12 سال رو مبنا قرار بدیم و 1-2 سال ازش کم کنیم، میشه حدوداً 10 سال. یعنی این دوره آموزشی چون بر مبنای اسکرچ داره انجام میشه، پس برای بچه‌های زیر 10 سال به نظرم مناسب نیست. یعنی کودکان و نوجوانانی که یه مقدار انگلیسی رو یاد گرفته باشن، حروف انگلیسی رو بتونن بخونن، ریاضی رو تا یه حدی یاد گرفته باشن، یعنی که مثلا نیم تقسیم بر 2 میشه 25 تا این حد رو بدونن، میتونن با این دوره آموزشی ارتباط برقرار کنن. چون دوره‌های آموزشی موسیقی که نوازندگی یاد میدن انقدر ریاضیات و کامپیوتر توش وجود نداره، میرن نوازندگی یاد میگیرن. ولی توی این دوره آموزشی چون ما خیلی با ریاضی و این تقسیم کردن ها و این مفاهیم طرف هستیم، به نظر من مبنا رو باید بذاریم برای این که این دوره آموزشی برای کودکان و نوجوانان 10 سال به بالا و حالا مخاطبین بزرگسال هم میتونه مناسب باشه. و نکته پایانی که میخواستم خدمتون بگم اینه که آینده آموزش دنیا فیلم های آموزشی و نرم افزارها و سایت های آنلاین هست. یعنی در آینده نزدیک کل آموزش دنیا بر کامپیوتر و اینترنت استوار خواهد بود. به خاطر همین میخوام از شما خواهش کنم که بارها و بارها این فیلم های آموزشی رو ببینید. این فیلم های آموزشی مزیت خیلی بزرگی که نسبت به کلاس های حضوری دارن اینه که تو اون کلاس ها شما یک بار میرید و اون مطلب رو یاد میگیرید، در صورتی که فیلم رو میتونید بارها و بارها ببینید و باهاش تمرین کنید. یعنی نکته بعد اینه که خیلی باهاش تمرین کنید. هیچ آموزشی اتفاق نمیفته مگر با تمرین کردن. شما باید بارها و بارها این کارهایی که ما تو جلسه ها داریم انجام میدیم رو تمرین کنید تا خوب متوجه بشید و یادش بگیرید. و در آخر تشکر میکنم از اینکه این دوره رو برای یادگیری مبانی و مفاهیم موسیقی انتخاب کردید و صمیمانه آرزو میکنم که این دوره آموزشی قدم کوچیکی باشه برای آموزش مبانی و مفاهیم موسیقی به صورت کاملا علمی و دقیق به بچه‌ها و کودکان و نوجوانان فارسی زبان همه دنیا. و در ادامه این جلسه هم در مورد تأثیر موسیقی بر مغز انسان صحبت خواهیم کرد و بعدش یاد میگیریم که چطوری میتونیم نرم افزار اسکرچ رو روی کامپیوتر یا روی موبایل هامون نصب کنیم و آماده بشیم برای شروع این دوره. با من همراه باشید. خب، دوره آموزشی مبانی موسیقی به کودکان و نوجوانان با کمک نرم افزار اسکرچ رو شروع می‌کنیم. اولین نکته‌ای که باید در موردش صحبت کنیم تأثیر موسیقی بر مغز انسانه. محققان در مورد این تأثیر خیلی تحقیق کردن. من یک کلیپ رو به صورت خلاصه اینجا پخش می‌کنم، این رو ببینید لطفاً. میدونید هر دفعه که موسیقیدانان سازشون رو برمی‌دارن توی کل مغزشون آتش بازی به راه میفته. از بیرون ممکنه که آروم و متمرکز در حال خوندن موسیقی و انجام حرکت‌های دقیق و حساب شده مورد نیاز به نظر برسن، اما توی مغزشون هلهله‌ای برپاست. چطوری اینو میدونیم؟ خب توی دهه‌های اخیر دانشمندای علوم اعصاب پیشرفت‌های عظیمی در فهم چگونگی عملکرد مغز با کنترل اون توی زمان واقعی با ابزارهایی مثل fMRI و اسکنرهای PET کردن. وقتی مردم به این ماشینا وصلن، فعالیت‌هایی مثل مطالعه یا حل کردن مسائل ریاضی هر کدوم بخشی منطبق بر مغز دارن که توی اون میشه فعالیت رو مورد مشاهده قرار داد. اما
اما وقتی پژوهشگرا ترتیبی دادن که شرکت کننده ها موسیقی گوش بدن، آتش‌بازی دیدن. جاهای مختلفی از مغز اونا که صدا رو پردازش میکرد همزمان با هم روشن میشدن. اول به صورت جداگانه برای فهم عناصری مثل ملودی و ریتم و بعد همه رو با هم جمع میکرد تا به یه تجربه موسیقی بی همتا برسه. مغز ما همه این فعالیت‌ها رو تو کسری از ثانیه بین زمانی که اولین بار موسیقی رو میشنویم و پاهامون باهاش شروع به ضرب گرفتن میکنه انجام میده. اما وقتی دانشمندا توجهشون رو از مطالعه شنوندگان موسیقی به موسیقیدانها معطوف کردن، آتش‌بازی کوچیک حیات پشتی تبدیل به یه جشن تمام عیار شد. مشخص شد که با اینکه گوش دادن به موسیقی مغز رو درگیر فعالیت‌های نسبتاً جالبی میکنه، اما نواختن موسیقی مساوی با کار کل مغزه. دانشمندای علوم اعصاب شاهد روشن شدن نواحی مختلفی از مغز بودند که همزمان اطلاعات مختلفی رو توی ترتیبی سریع، پیچیده، در هم تنیده و شگفت‌آور پردازش میکنه. اما موسیقی چه ویژگی‌ای داره که مغز رو روشن میکنه؟ این تحقیق هنوز تقریباً جدیده، اما دانشمندای علوم اعصاب ایده خیلی خوبی دارن. نواختن یه ساز موسیقیایی در حقیقت همه قسمت‌های مغز رو به خصوص بخش‌های دیداری، شنیداری و مناطق مرتبط به حرکات عضلانی کورتکس رو همزمان درگیر میکنه. مثل هر تمرین دیگه‌ای، تمرین منظم و سازمان یافته توی نواختن موسیقی اون عملکردهای مغز رو تقویت میکنه و به ما اجازه میده که این توانایی رو به بقیه فعالیت‌ها منتقل کنیم. مشخص‌ترین تفاوت بین گوش دادن موسیقی و نواختنش اینه که دومی نیازمند مهارت‌های عضلانیه، مهارتی که توسط هر دو نیمکره مغز کنترل میشه. نواختن موسیقی همینطور دقت و ظرافت بخش زبانی و ریاضی رو با هم قاطی میکنه. در این حالت نیمکره چپ به کمک زمینه خلاقانه و بدیعی که نیمکره راست توش بهتره بیشتر درگیر میشه. به همین دلایل تونستیم بفهمیم که نواختن موسیقی حجم و فعالیت جسم پینه‌ای مغز رو که پل بین دو نیمکره مغز افزایش میده و اجازه میده که پیام‌ها سریعتر و از راه‌های متفاوت‌تری توی مغز پخش بشن. این فرایند ممکنه که به موسیقیدان‌ها اجازه بده که مشکلات رو توی موقعیت‌های اجتماعی و آکادمیک مؤثرتر و خلاقانه‌تر حل کنن. از اونجا که موسیقی شامل کارهای دستی، درک مفاهیم عاطفی و پیامش هم میشه، موسیقیدان‌ها عموماً از سطح بالاتری از مهارت‌های اجرایی برخوردارن. در واقع گروهی از فعالیت‌های به هم پیوسته که هم شامل برنامه‌ریزی، استراتژی و توجه به جزئیات میشه و هم نیازمند تحلیل همزمان هر دو جنبه درکی و شهودیه. این توانایی همینطور بر چگونگی کارکرد سیستم حافظه تأثیر داره و در نتیجه قطعاً موسیقیدان‌ها عملکرد بهتری توی حافظه از خودشون نشون میدن. مطالعات نشون میدن که موسیقیدان‌ها بیشتر از بقیه از مغز به شدت یک پارچه‌شون استفاده میکنن تا به هر خاطره‌ای برچسب متفاوتی مثل عقلانی، احساسی، صوتی و متنی بزنن، مثل یه موتور جستجوگر اینترنتی خوب. حالا از کجا میدونیم که تمام این مزایا منحصر به موسیقیه؟ چرا نگیم ورزش یا نقاشی یا شاید هم آدمایی که درگیر موسیقی میشن یا اونایی که خیلی باهوشن؟ دانشمندای علوم اعصاب این مباحث رو بررسی کردن، اما تا حالا فهمیدن که جنبه‌های هنری و زیبایی شناسی نواختن یه ساز موسیقیایی با هر فعالیت دیگه‌ای که مطالعه شده مثل بقیه هنرها فرق داره. خب این کلیپ جالب رو با هم دیدیم. به نظرم نیاز به توضیحات بیشتری نداره. فقط باید تصور کنیم که اگر موسیقی یه چنین تأثیر روی مغز بزرگسالان میذاره، پس روی مغز جوان، کودکان و نوجوانان که مستعد یادگیریه چه تأثیر عجیب غریبی میتونه بذاره. به خاطر همین هم است که توی خیلی از کشورها آموزش موسیقی رو توی مهد کودک‌ها شروع میکنن و بعدش توی مدارس تکمیلش میکنن. اما این دوره ما به لحاظ یادگیری موسیقی آموزش متفاوتیه. این بخش صحبت ها مربوط به والدین عزیز و مربیای گرامی هست که میخوان به بچه ها موسیقی یاد بدن و دنبال دوره های آموزشی میگردن. حالا احیانا ممکنه به دوره آموزشی ما توی سایت ایران استیم هم برسن. ببینید نگاه ما به موسیقی توی این دوره خیلی علمیه، خیلی ریاضیاتیه. چرا؟ چون داریم موسیقی رو با کمک کامپیوتر یاد میگیریم.
یعنی ما یک نرم افزار مخصوص برنامه‌نویسی به اسم اسکرچ رو انتخاب کردیم، داریم مفاهیم موسیقی رو توی اسکرچ شبیه سازی میکنیم. پس برنامه‌نویسی یا همون کامپیوتر یعنی 0 و 1. پس ما با یک نرم افزار کامپیوتری 0 و 1 داریم موسیقی رو به صورت علمی بررسی میکنیم. پس این سبک آموزشی ما خیلی علمیه، خیلی کامپیوتریه. این دوره آموزشی برای سنی مناسبه که تا حدی با اعداد و ریاضی و اینا کار کرده باشه و بتونه باهاشون ارتباط برقرار کنه. حالا یک سبک آموزشی دیگه هم هست که گفتم با شعر و ترانه و این چیزا موسیقی رو به بچه‌ها یاد میدن. یک کانال یوتیوب هست، این کانال یوتیوب رو یه نگاهی با هم بندازیم. این کانال یوتیوب اومده موسیقی رو با یک سری ریتم‌های شاد و ترانه و کارهای گرافیکی که با دستش انجام میده به بچه‌ها یاد داده. خب من یکی دوتاشو اینجا نشون بدم. ببینید مثلا اینجا داره از دستش استفاده میکنه برای نمایش این نوت‌های موسیقی. یا مثلا این یکی مربوط به ریتم هست. ببینید خب پس این هم یه سبک آموزش موسیقی به بچه‌ها و نوجوانان هست. اما ما توی این دوره با نرم افزار اسکرچ داریم کار میکنیم. نرم افزار اسکرچ یه زبان برنامه‌نویسی برای بچه‌هاست که اینجا اومده یک افزونه‌ای رو به صورت موسیقی به اسکرچ اضافه کرده که با این بلوک ها میشه موسیقی درست کرد. به خاطر این من اومدم اول گفتم که مفاهیم موسیقی رو یاد بگیریم، بعدش بیایم و یه سری آهنگ‌های جالب و معروف رو با اسکرچ بسازیم. پس هدف ما تو این دوره ترکیب دنیای کامپیوتر و برنامه‌نویسی با دنیای موسیقی است. یعنی هر کدومشون هم زبان مخصوص به خودشون دارن دیگه. زبان کامپیوتر میشه زبان برنامه‌نویسی یا همون 0 و 1 و زبان موسیقی هم یک زبان مخصوص با علامت‌ها و نشان‌های مخصوص به خودش هست. حالا نکته جالب این موضوع اینه که ریشه هر دوتای اینا هم ریاضی هست. یعنی دقیقاً موسیقی یعنی علم ریاضی صداها و کامپیوتر یعنی علم ریاضی ماشین و ترکیب این دوتا به نظرم چیز جالبی میشه. حالا ما میخوایم از نرم افزار خوب اسکرچ که برای آموزش کودکان و نوجوانان دنیا ساخته شده کمک بگیریم برای ترکیب دنیای موسیقی و دنیای برنامه نویسی. خب حالا اگه بخوایم نرم افزار اسکرچ رو روی کامپیوترامون نصب کنیم، میایم توی گوگل سرچ میکنیم اسکرچ. اولین سایتی که برامون میاره همین سایت اسکرچ هست. این سایت رو که باز کنید 2 تا راه مختلف برای کار کردن با این نرم افزار هست. اولیش اینه که بیایم توی این صفحه و برای سیستم عامل‌های مختلف نسخه نصبی اسکرچ رو دانلود کنیم. مثلا ما الان داریم با ویندوز کار میکنیم، اینجا میایم برای ویندوز نسخه اسکرچ رو دانلود میکنیم و میتونیم نصبش کنیم. یا بیایید از نسخه آنلاین اسکرچ استفاده کنید. ببینید این دکمه رو که بزنید وارد یک صفحه اینجوری میشید که نسخه آنلاین اسکرچ هست. هیچ فرقی هم با نسخه نصبی نداره. مزیتی که این نسخه آنلاین داره اینه که شما اگر عضو سایت اسکرچ بشید، خب پروژه هاتون توی این سایت ذخیره میشه. یعنی اگه من عضو این سایت بشم اینجا میتونم وارد پروفایل یا صفحه شخصی خودم بشم و تمام پروژه هایی که توی اسکرچ ساختم رو سیو داشته باشم روی خود سایت اسکرچ و این پروژه ها توی بخش پروژه های اسکرچ هم نمایش داده میشه. یعنی افراد میتونن از کل دنیا کارهایی که شما تو اسکرچ انجام دادید رو ببینن
اما نکته شاید بعد این نسخه آنلاین اینه که خب ما باید همیشه دسترسی به اینترنت داشته باشیم و به سرعت اینترنتمون هم ارتباط داره. پس هم میشه از نسخه آنلاین استفاده کرد و هم از نسخه نصبی اسکرچ توی بخش دانلود اینجا. حالا اگر شما بخواید اسکرچ رو روی موبایل نصب کنید یه کمی کارتون سخت میشه. ببینید اینجا نسخه اندروید هم قرار داده شده که وصل میشه به سایت گوگل پلی. من این سایت رو باز کردم. ببینید اینجا وقتی سرچ میکنید اسکرچ براتون کلی اپلیکیشن مربوط به اسکرچ رو میاره. نه، اپلیکیشن اصلی این هست. ببینید این اپلیکیشن اصلی اسکرچ هست که روی بعضی از موبایل ها و بعضی از تبلت ها نصب میشه. انگار روی همه تبلت ها و موبایل ها نصب نمیشه. حالا اگر شما تونستید این رو نصب کنید که خیلی هم خوب. اگر نتونستید بیایید از این نرم افزار استفاده کنید. این نرم افزار فوق العاده خوبی هم هست که توی هند ساخته شده به اسم پیکتوبلاکس. دقیقاً همون نرم افزار اسکرچ هست با یه سری امکانات بیشتر. من نسخه نصبی این پیکتوبلاکس رو روی کامپیوتر بهتون نشون بدم. ببینید این دقیقاً همون نرم افزار اسکرچ هست. ببینید نرم افزار اسکرچ خب که من رو کامپیوترم نصب کردم و این هم نرم افزار پیکتوبلاکس. حالا اینجا هم میتونیم مثلا بخش موسیقی رو به این نرم افزار اضافه کنیم و تمام این بلوک های دستوری موسیقی اینجا هم اضافه میشه. این نسخه پیکتوبلاکس رو میتونید روی اکثر گوشی هایی که اندروید مثلا 7 به بالا دارن نصب کنید و فکر میکنم نصبش از خود نسخه اندرویدی اسکرچ راحت تر باشه. خب بعد از اینکه نرم افزار اسکرچ رو روی کامپیوتر یا روی موبایلتون نصب کنید و نرم افزار رو باز کنید یک چنین محیط گرافیکی رو میبینید. از این بخش میتونید زبان اسکرچ رو فارسی کنید. یعنی تمام بلوک ها به زبان فارسی هم ترجمه شده. اما زبان فارسی از راست به چپ خونده و نوشته میشه، در صورتی که موسیقی از چپ به راست نوشته و خونده میشه. پس من توصیه میکنم که زبان اسکرچ رو بذارید همین انگلیسی بمونه، چون یک تناسب بهتری است. ببینید بلوک های انگلیسی از چپ به راست نوشته میشن و نوت های موسیقی هم از چپ به راست نوشته میشن. حالا اگه بخواید بلوک های مخصوص موسیقی رو به نرم افزارتون اضافه کنید، میایید تو این بخش اد اکستنشن و این بخش موزیک رو انتخاب میکنید. وقتی که این بخش اضافه شد، یک سری بلوک های دستوری مخصوص موسیقی به این بخش اسکرچ شما اضافه میشه. این بلوک های دستوری مخصوص ساخت آهنگ های موسیقی هستن. ببینید که نوت های مختلف رو میتونیم اینجوری انتخاب کنیم و پخششون کنیم. ببینید این بلوک های دستوری از لگوهای پلاستیکی که بچه ها باش بازی میکنن ایده گرفته شده. ببینید اینا کنار هم اینجوری چفت میشن. بعضی بلوک ها هستن که بلوک های دیگه داخلشون قرار میگیره. ببینید اینجوری. یا مثلا یه بلوک هایی داریم که مربوط به شروع هست، دیگه نمیتونیم بلوکی بالاش قرار بدیم. یا یک بلوک هایی داریم که انتهاشون بسته است. ببین مثلا من اینو بذارم اینجا، این بلوک رو دیگه نمیتونم اضافه کنم بهش. این بلوک های لگو این شکل های مختلف با هم چفت میشن تا یک دستوری رو انگار به کامپیوتر میدن، چون این یک زبان برنامه نویسی تصویریه. ما دستوراتی که میخوایم به کامپیوتر بدیم رو با یه سری بلوک های تصویری کنار هم میچینیم و اون دستور رو به کامپیوتر میدیم. حالا اگر شما بخواید بدونید که این بلوک های دستوری اسکرچ که تو دسته‌بندی های مختلف هست دقیقاً چه کاری انجام میدن، باید برید و دوره مبانی اسکرچ رو توی سایت ایران استیم ببینید. ما تو این دوره مفصل در مورد همه این بلوک های دستوری اسکرچ مفصل صحبت کردیم و مثال زدیم و تمرین های مختلفی رو انجام دادیم. پس اگر شما به خود اسکرچ علاقه‌مند شدید، باید برید و
اون دوره رو ببینید. اما اگر علاقه به دنیای برنامه نویسی کامپیوتر ندارید، نیازی نیست که برید اون دوره رو ببینید، چون ما با بلوک‌های خیلی خاصی تو این دوره کار نخواهیم کرد. یعنی این بلوک‌های شرطی اگر خب که مخصوص برنامه نویسی هستن، یا مثلا متغیرها، ببینید اینکه یک متغیری رو بسازیم، یک کارایی رو روی متغیر انجام بدیم، یا مثلا لیست بسازیم، یا مثلا از این بلوک‌های تشخیص، اینا به اون مفهوم برنامه نویسیش تو این دوره خیلی احتیاج نداریم. ازشون استفاده میکنیم ولی اگر هم نمیخوایم که متوجه بشیم که اینا توی دنیای برنامه نویسی مثلا بولیان هستن و چه کاری انجام میدن، خیلی مهم نیست، نمیخواد به اون دوره رو ببینید اگر به برنامه نویسی با اسکرچ علاقه ندارید. چون ما مثلا از این بلوک پرچم سبز برای شروع استفاده میکنیم، یا مثلا از این بلوک های صدا استفاده میکنیم که مشخصه مثلا این یک صدایی رو پخش میکنه، یا مثلا این مربوط به بلند زیاد و کم کردن صداست. ببینید اینا مربوط به زیاد و کم کردن صدا هستن. شاید با این بلوک های مثلا حرکت مثل چرخش، ببینید این چرخش ها بخوایم استفاده کنیم. دیگه تو بخش ظاهر شاید از بلوک خاصی استفاده نکنیم. از بلوک های دستوری تکرار شاید استفاده کنیم. ببینید اینا اون کارها یا اون دستوراتی که داخلشون قرار میگیره رو تکرار میکنن. این بلوک های اینجا ببینید مثلا این تکرار محدود، این تکرار برای همیشه است. یعنی شما بلوک دستوری که داخلش می‌نازید و این 10 بار تکرار میکنه، خب 10 بارش تمام شد، این برای همیشه تکرارش میکنه. حالا برای شروعش مثلا اینو اگه بچسبونم اینجا، وقتی که روی این پرچم سبز بزنم این شروع میکنه. ببینید این پرچم سبز انگار به اینجا ربط داره و با این میک بلاک کار میکنیم. اینجا یک اسم به این میک بلاک میدیم و بلوک های دستوری رو زیرش قرار میدیم. حالا به جلسهش که برسیم مفصل در مورد اینا صحبت میکنم. و از این بلوک تشخیص رنگ استفاده خواهیم کرد، یا مثلا از این بلوک های مربوط به ارسال و دریافت پیام استفاده میکنیم. این مربوط به ارسال پیام هست و این مربوط به دریافت پیام. حالا هر جلسه‌ای که از این بلوک ها استفاده کنیم من تو اون جلسه توضیح مختصری میدم، اما توی این دوره آموزشی ما خیلی با مفهوم برنامه نویسی به اون شکلش کار نخواهیم داشت. یعنی ترکیب برنامه نویسی نرم افزارها و موسیقی رو گذاشتم برای یک دوره دیگه. یک دوره دیگه توی سایت ایران استیم برگزار میکنیم که مخصوص اینه که ما با کمک مفاهیم برنامه نویسی نرم افزارهای مربوط به موسیقی رو بسازیم، که اونجا دیگه شما لازمه که به مفاهیم برنامه نویسی خیلی خوب مسلط باشید تا متوجه بشید که تو اون دوره آموزشی ما چه تمرین‌هایی رو انجام خواهیم داد. پس این هم از این معرفی بلوک هایی که تو این دوره میخوایم ازشون استفاده کنیم. حالا این بلوک ها مثلا اینجوری اگر روشون کلیک راست کنیم و دوپلیکیت رو بزنیم میتونیم کپیشون کنیم، یا مثلا اینجا اگر خواستیم به این شکلک ها چیزی اضافه کنیم میایم تو این بخش. ببینید اینجا میام این بخش روی این ذره بینی که کلیک کنید میتونیم شکل های مختلفی رو اینجا که دسته‌بندی شده انتخاب کنیم. حالا تو دسته‌بندی موزیکش مثلا من این گیتار رو انتخاب میکنم. ببینید این گیتار به صفحه نمایشمون اضافه شد. وقتی که این گیتار انتخاب باشه این کادر آبی رنگ دورش هست و اینجا به صورت خیلی کم رنگ میبینیمش. یعنی این بلوک هایی که ما داریم اینجا میذاریم تو صفحه انگار داریم برای این گیتاره کد مینویسیم. پس باید خیلی دقت کنیم که مثلا اگه اینجا تصاویرمون زیاد شد، سازهامون رو تعدادش رو بیشتر کردیم، خب دقت کنیم که الان داریم برای این پیانو کد می‌نویسیم و الان می‌خوایم برای این گیتار کد بنویسیم. پس به اینجا باید خیلی خوب دقت کنیم و هر سازی هم که انتخاب کنید اینجا توی کاستیومز یا حالت‌ها میتونید شکل‌های مختلفی رو بهش اضافه کنید. ببینید اینجا توی یک محیط نقاشی داره که
مثلا اگه خودتون خواستید اینجا چیزی بهش اضافه کنید، اینجوری میتونید از این شکل نقاشی هم استفاده کنید. اینم که سربرگ صداهاست که میتونیم صداهای مختلف رو از این بخش انتخاب کنیم یا خودمون صدایی رو از روی کامپیوترمون وارد اسکرچ کنیم که توی جلسه خودش مفصل در موردش صحبت خواهیم کرد. خب خیلی ممنون از توجهتون به جلسه اول. امیدوارم این دوره رو تا انتها با من پیش بیاید و مطالب خوب و مفیدی رو درباره موسیقی از این دوره آموزشی یاد بگیرید. نکته پایانی که میخوام بگم این که نرم افزار اسکرچ چون یک نرم افزار غربی هست، تو این بلوک همه سازهایی که قرار داده که ما تو اسکرچ میتونیم استفاده کنیم سازهای غربی هستن. یعنی ما نمیتونیم اینجا از سازهای ایرانی استفاده کنیم توی اسکرچ، در صورتی که موسیقی ایرانی و سازهای ایرانی تأثیر خیلی مهمی توی دنیا دارن و سازهای ایرانی سازهای بسیار زیبایی هستن، صدای خیلی زیبایی دارن و بعضیشون چندین هزار سال قدمت دارن و موسیقی ایرانی هم به همین شکل. یعنی موسیقی ایرانی خیلی موسیقی کامل و جامعی هست در دنیای موسیقی جهان. به خاطر همین ما سعی می‌کنیم تو این دوره آموزشی سازهای ایرانی رو هم معرفی کنیم و به اجراهای کودکان و نوجوانانی که با سازهای ایرانی داشتن رو هم توی بخش‌های مختلفی از این دوره آموزشی استفاده کنیم تا شما با سازهای ایرانی هم آشنا بشید. خیلی ممنون از توجهتون. تا جلسه دیگه، خداحافظ. فدای خاک پاک میهنم، مهر تو چون شد پیشم، دور از تو نیست اندیشم، در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده باد خاک ایران ما. همیشه رهنمای ما، مهر تو چون شد پیشم، دور از تو نیست اندیشم، در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده باد خاک ایران ما.
شود دلم